چیکار کردی؟ اینم نزدیک شد با لباس چیزی گرفته؟ تو جوک میگی بر من ما تو آدم غریب است که کوش لباس یه پارسه که باید بخره یک آقومی تجیب مانیه تو چی؟ تو خریدی؟ نه مرسی ما خادم بی سرپرست نه پیاره دار نه مادر دار نه کس داره که بهم پول بده که با کوشه بخره لباس بخره من بدتر است تو هنوز خوب پیاره مادر داری کاکا داری فقط یک امید من به کاکام هست و اگه دریغ نکنه یک آقونی نه مسلمان خیلی سخت آدمیه خواه البعیدم کدام قربانی خریدی منصور؟ قربانی ها خریدم چی نخریدم؟ چی خریدی؟ گوسفند پدر خرید یا خودت خریدی؟ خودم خریدم من مجبور شدم خودم یک دانه گوسفند بخرم خوب چاق است خوب خیر تیر میشم چه قسم لباس خریدی؟ تو بیا سه کنی پسند تو چی بود؟ از ما چی بود؟ این لباس ها خریدم دیگه در جان ما نزنه نه؟ خوب لباس آره چرا رنگ سفید خریدی؟ من نمی‌بینی رنگ سفید خریدیم اما تو کتش بعضا بسن در دولختا نه من لباس سفید خوش دارم خاطر از هر شو خانه خسور خود خانه خسورت چی میکنی؟ تو بیا سه چی لباس خریدیم هم به خودم خریدم هم به خود بچه صدری گوش هم داری؟ بله نامش رامین جان است یکی یک نقبول بچه است که نگو یه خواهد رامین جان است سکو خدا کن اندازش بیاید سلام علیکم علی صاحب خوب هستی بخیر سلامتی خدا شو والله صاحب به خاطر میسابا زنگ زد و خیلی بهم ریختم موقع دم است دست ما هم خیلی تنگه اقلا یک کار بکنه میسابا رو جور کنه علی صاحب دم چند روز دیگه مونده میفهم علی صاحب شما چی میگه خود دست ما هم تنگه ما هم مجبوریم پول لازم داره سایه باز دور میبینه شما سایه خداحافظ علی صاحب خداحافظ بیا داخل سلام موسیقی باز بخیر جان شما سلامت باشی بیا داخلش بکنم کار دارم خیریته؟ انشالله خیر خیریته بیا بشی بیا حالی میام میگم یک دوست من بیرونم صدا کن سایه صدا خب بیا تشکر اجازه باشه کافه جان بیا سلام علیکم سلام چی خبر خوب هستی بخیر سلام چی گپا خوبی بشین بشین موسیم خیریت خواست موسیم جان خیر خیریت کاکا جان فقط میخواسته با شما یک گپ بگویم و هر کلوم نمیشه بگویم نه راحت بگو خیریت مجبوریه طوری که شما خود شما میفهمید نزدیکه دو روز سه روز دیگه نمانده ما این دوست که میبینیم از ما بدتره یک اوهون پول نداره من گفته که شما یک کار کمکاری بکنه شما یک چند دارفانی یک دارفانی بده که ما یک دو جور لباس بخوا بگیریم حرکت میفهم موسیم جان کاک جان میم حسابام کلگی بیام ریختم یا لخی مردکه گپ زد و به خاطر مید گفت بیام حسابا خور بکو اقلا یک چند هزار افغانی با ما میموند ما هم نداریم وضعیت ما هم خیلی خرابه با شما جوونه از اینکه میر پارکا میشینی میر تفریح طرف او طرف بچی نمیر کار نمینه 100 دفعه شما رو گفت و 100 دفعه گفت و بری کار کنی بخو کار گیر بری شما جوونه دست خور با من دراز نکنه به یکی دیگه دراز نکنه من نداره ولی امیال از کجا بیارم تو 2000 افغانی 3000 افغانی بدو وضعیت خود میم خراب با هر کسم زنگ میزن و نزدیک ایده خود رد میده میگه ندار میفهم کاک موسیم جان من ندار سر می حساب نکنه من بازار امید آرزو پیش شما آمده کاکا جان دیگه چیکار کنم بر به شما قرض کن از دیگه کس خود نه، من به خوش نی با به قرض خود شما. به دید چی نگرفت حتی لباس با خود بچه خود لباس نگرفت اما یک بچه هم داره با او هنوز من لباس نگرفت خب
از تشکر در شما در نکنن دیگه امر خدمت باشه. بخیر بره، خدا میرسونه. صد شما گفت و بری بله، جای بله. کار. میشه کاکا جان حداقل پول 2 جور لباس مار خوب بده. ندار میدشت و میدادو. خیر بخیر بره. بخیر بره محسن. خداحافظ. خدا لطفاً یک زنگ بزن. با بیاید اینجا پارک بشن. الو سرشان خودی بخیری. خیلی کار داشتیم بیا پارک بشم اونجا خیلی گپ بیدن. پارک بشم. سری منتظر ما باشه. اشمت جان چرا کاکای داشتی؟ می توقع از کاکات من نداشتو؟ چرا گپای بیرحمانه به مشما بود؟ اگر راست بپرسید بران جو من از کاکا توقع اصلا نداشتم. باز همون چند روز پیش ما شاششته بودی که تو گفتم که او دریغ مینه مسلمان آدم سختیه. خلاصه من خیلی فرید گپایتی کجا امروز شد؟ بدیم. الو کجا شدی؟ خوبی بخیری؟ زودی بیا دیگه. من 1 ساعت منتظرم اینجا. خب بخیری بیا زودتر. میفهمی محسن جان میفهمی که کاکا تو ماشما رو حمایت نمینه، کس ماشما رو حمایت نمینه، پول چیزی هم ماشما نداره. از بعد ماشما باید به کارهای خلاف دوستی دست بود. مجبور استم مجبور. فرید جان اموات. بخیر جان. بخیر. خیریت بود. زنگ کارش. گپ خیر است. برادر دوزی عاقبت نداره. آخه میره یک گوش زندان 100-200 مگه تدیم زندان بفرسته. دیگه خشمانی خدا. محسن جان نمیشه با خدا دیدی جلوی موتور گرفتن هم فایده هم نداره هیچ فایده نداره این موتوریا بدبخت بدتر از ماشما بیچاره تره یار هیچ راست فایده میگی نداره راست میگی بارال با خدا یا مرگ یا زندگی ما چیکار کنه میگی فهمیدی قسمم گفتو یا مرگ یا زندگی ببینیم جلوی موتورهای لوکس پچ پول داره میگیریم نشه همین خرجیت خوبشه صحیح گپ گفتی به خدا خوب گپ گفتی خب صحیح دیگه برو بخیر صبح باز بیای بخیر جا میشه که خودخور میبینه انشاءالله
حامد عارف جان این کارا ریزه میزه به درد خوشا نمیخوره. برو جلو موتوره بگی گیر بگی تو بگی تو کن تیجی باز اون مرده که موتوری موشا چهل میزنه با گفته مرده که درست میری کارا کنون میبینیم که نشه می دو جور لباس ما تو بشه خرجید ما تو بشه یک موتور لوکس هم تو گیر او به خدا خوبش هم میگه به خدا بیخلاص هست. حالا تیگه پار میگی کدام نقشه چیزی هم داره اگه نداری این تیگه پار تی میگی. خب یک نقشه هم دارم نقشه کنان ایده چی فکر کرد؟ میگم اگه زحمت نیست یه مریض داریم ما نمیرسونیم. مشکلی نه هوا گرم ما هم کار دارم مشکلی نمیرسونم. سر سوار شو خواهش میکنم سوار شو بفرما تو هم سوار شو. کجا میری شما؟ همین رسیدیم ماما بخیر یک کوچه دیگه بدون از این کارمون شروع کنی هلا ماشین پاس هلا هوشیاری نکنی که گردن تحت رو جلو بشا پایین کار نمیگی پاسو جمع کنه چه گفت؟ دو نفر خواست موتور ما رو دزدی کنه. هدف ما کمک به اینا بود. اینا آمده که برام برسه کشیدن. لطفا نگاه صاحب سلام علیکم. حالا ما اینا رو میگیریم به اینا دوسه جور مینیم دیگه اینا فرمانده درست مینیم به مرجع مربوطه اینا روان میکنیم اگه شما لازم بودیم باز شما خبر می‌دادید. همین هر لحظه به ما زنگ زدیم ما حاضر هستم. ما هدف ما به خاطر اینا می‌خواستیم کمک کنیم. دیگه اینا خیمه نامردی تشکر زنده باشید. هر لحظه زنگ زدیم ما در خدمت. که میتونه شهروندی که همین کار بکنه همکاری کنه با پلیس ما به خدمت همه مردم موجود هستیم. تشکر. خدا.
لباس همسایم به ما داده میخواد خب بیت کوتاه کنم. حالا وقت نداریم یک کاری بکنیم. چرا نداریم. سلام. خیلی. همین لباس همین کوتاه کنم. نه وقت ندارم برو خیاطی. چه وقت میخوایی؟ باید والا وقت نداریم مختنم نمیشه کاش شلوغ کل کاران ما تو مونده من زنبور میگه نمیشه باید چکار ما وقتم تو وقت نداری استم چرا زودتر نمی‌آوردی؟ اولا امی لباس دار به ما امی سایه داره میخواد خود کنه لباس عید نداره نره دیگه دختر نمیشه برادر 400 افغانی هم بده دختر نمیشه الان موقع عیده دیگه لباس آماده و این دادی سلام کسر بچه گیری می‌نی؟ چرا لباس تعمیری این موقع عید لباس تعمیری آوردی؟ چرا آدمای غریب هستی؟ هیچ کس تعمیری نمی‌کنه. اینجا اگر لباس آماده داری آماده شده این بنده خدا یک کمک که من می‌کنم که دوستایی که لباس آماده داری من لباس آماده داری
راست سر کار باشه ماشاءالله خوب پیش میره بارا بارا ده قدیم خونجی بدی آلمان گرفت رفیق گرفته بود پیشرفت کردی تو بمیری رزدمان بشرف نمید خود دیگه به کاربر در نفت ما بیکار میگرد تازه از زندان آزاد شد باق میخوای بری شاگرد شید دکان دیگه بچرخی تفته بیان اینجا کم یک جا کار کنم آه یا گرجو و گانجون مفروشی آنه که میره دی دکان چیز شاگرد نه همینجا به شما خوب باید کنم جیب پرچی خود گید میانی خدا رو شکر بمام یک کار آلومتانه پیدا شده